لله الحمد. از طریق بنیاد خیریه باران رحمت ما امروز به یکی از مناطق لوگر آمدیم. دلت را خانه ما کن، مصفا کردنش با من، به ما درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را، بیا یک لحظه با ما. الحمدلله و صلات و سلام علی رسول الله. دوستان عزیز، امید که خوب و خوش سرحال باشین. روزه و نماز همه ایتان مبارک و قبول بارگاه حق باشه. لله الحمد. از طریق بنیاد خیریه باران رحمت ما امروز به یکی از مناطق لوگر آمدیم. در اینجا میخواهیم که به خانه های کسایی که بسیار زیاد مستمند هستند همراه بزرگوار گپ زدیم. در خانه هایشان میریم، افطاری را انشالله توضیح میکنیم. این افطاری امشب تقریبا برای 150 پکیج است، 150 پکیج است و این از طرف برادر عزیز ما تمیم جان صدیقی در نظر گرفته شده. جهان سپاس از تمیم جان، سیر جان صدیقی خوجا صاحب که اینا همیشه در فکر هموطنان بودن و برای اینا وسایل افطاری را آماده ساختن. انشالله ما شما را در جریان میگذارم که شما ببینید که ما به فقیرترین خانواده میریم و بسته ها را در اونجا برایشان توضیح میکنیم. یک بار دیگر جهان سپاس از تمام کسایی که باران رحمت تمویل میکنن تا ما با فامیل ها و خانواده مستمند کمک برسانیم. هنوزم وقت مانده. اگر شما میخواین که به لبان هموطنان مستمند لبخند بیاید، باران رحمت کل ارتباطی بین شما و بین مستمندان می باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. فردا مخور هرگز که فردا خوردنت با من. الله اکبر، الله، الله اکبر، الله، الله اکبر، الله، الله اکبر، الله. به قرآن آیه رحمت فراوان است ای انسان، بخوان این آیه را تفسیر و معنا کردنش با من. اگر عمری گناه کردی مشو نومید تو از رحمت، تو توبه نامه را بنویس و امضا کردنش با من. دلت را خانه ما کن، مصفا کردنش با من، به ما درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را، بیا یک لحظه با ما باش، پیدا کردنش با من. الله اکبر، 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 الله اکبر. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله. دلت را خانه ما کن، مصفا کردنش با من، به ما درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را، بیا یک لحظه با ما باش، پیدا کردنش با من.
بیفشان قطره اشک که من هستم خریدارش. بیاور قطره اخلاص و دریا کردنش با من. به من گو حاجت خود را اجابت می کنم، آنی طلب کن آنچه می خواهی مهیا کردنش با من. بیا قبل از وقوع مرگ روشن کن حسابت را. بیاور نیک و بد را جمع منها کردنش با من. چو خوردی روزی امروز ما را شکر نعمت کن. غم فردا مخور هرگز که فردا خوردنت با من. الله اکبر الله الله اکبر الله الله اکبر الله الله اکبر الله. به قرآن آیه رحمت فراوان است ای انسان. بخوان این آیه را تفسیر و معنا کردنش با من. اگر عمری گناه کردی مشو نومی تو از رحمت. تو توبه نامه را بنویس و امضا کردنش با من. دلت را خانه ما کن مصفا کردنش با من. به ما درد دل افشا کن مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را. بیا یک لحظه با ما باش پیدا کردنش با من. الله اکبر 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 الله اکبر. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله. دلت را خانه ما کن مصفا کردنش با من. به ما درد دل افشا کن مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را. بیا یک لحظه با ما باش پیدا کردنش با